چندین بار است که این فایل باز شده است و در آن نوشته شده است همین روز و ساعت نزدم. در گور شهر که در آن هستند آنها را می نهم. لحظاتی پیش در من زمزمه شد. نه اینکه این من باشم که افراد شرور را در گور شهر دفن کنم. چون دیروز نوشتم و در کتاب قبلیم که برادرم را در گور شهر دفن کردم. حس معنای تصمیمم برای قطع تماس از هر نوع با او و چون خط تلفن ثابتم از سه‌شنبه پیش همچنان قطع است، پیام‌های اطلاع رسانی من به خاطره کوچکم در مورد این تصمیمم هنوز ارسال نشده‌اند با تلگرام. این من نیستم که جایگاه شر را به شر می‌دهم، بلکه این شر است که جایگاه خودش را انتخاب می‌کند. در این لحظه که خواستم کلمه استمرار برای استمرار در شر را بنویسم، یاد همین کلمه استمرار در مقاله از شیرین دقیقیان در مورد مختم بوبر، فیلسوف آلمانی خداباور که هانا آرنت تفکر بوبر را پای تفکر خودش نهاده است افتادم. اینکه شر دارای مراتب است و مرتبه‌ای که دیگر برگشت از شر وجود ندارد به دلیل استمرار در شر پدید می آید. حال می فهمم با این فهمم که فهم من است و گره خورد با فهم مرتم بوبر از شر و خیر. چطور و چرا خاتمه می دهم برای همیشه به تماس با افراد شرور و اصطلاحم در موردشان این است: وقتشان تمام شده است. دیگر وقت نمی توانم به آنها بدهم. با قبول تماس آنها و پویاندن آنها از شری که تماسشان قصد تزریق آن را به من دارد. همین تزریق شر است که موجب بیخوابی من شد به مدت 2 سال با ساکن شدن در این شهر و در این مجتمع. به بعد حضور شر به دلیل استمرارش در منفذ شهروندانی در ایران واقف شدم. این بار وقت برادرم تمام شد. دعایی که برای برادرم بعد از نماز بازگو می کردم حذف شد. در 4 یا 6 وعده نماز آخرین که تا این لحظه خواندم. باشد که خداوند در قبال او دست آموزش دراز کنه، حالان که می‌دانم این فرد از گروهی است که نماز آنها را از نظر افتادگان گمراهان هستند. ما را به راه راست هدایت کن، راه آنان را که نواخته‌ای، نه آنان که از نظر انداخته‌ای و گمراهان. ساعت 13:10 همین روز است. جایگاه کلمه تلفظ شده دیشب توسط پدر معنوی ایلماس در سریال روزگاری در چکوارا امروز در من حضور یافت. دقایقی پیش هر کسی بایستی جایگاه خودشو داشته باشه، چون ایلماس بیان کرد که باورش نمیشه واقعیت داره این وضعیت جدید زندگیش و آن پاسخ پدر معنویش بود که ایلماس را خان کرده است با مالک کارخانه پنبه کردنش و غیره. درست مشکل منتال ایرانی حتی در خارج از کشور جایگاه فرد دیگر را که از آن عقده محض میگیرند حذف میکنند با رفتار اهانت محض خودشان. در نتیجه شر آنچنان گسترش می‌یابد که جامعه ایرانی فعلی بیانش میکند. مثالها در تمام متن‌هایم وجود دارد. لحظاتی بعد از همین روز و داشتم 2 جمله خلیل جبران را بازخوانی می‌کردم. با بزرگ کردن و خط کشیدن کلمه در زیر کلمه و کلماتی از اولین جمله‌اش که دریافتم بایستی این دلیل باشد که حس کردم ذکر گفتنم با جملاتی که در کتاب‌های هانری کوربن خواندم با تحقیق و ترجمه دکتر رحمتی که یکی از آنها سمع الله لمن حمده است و خود به خود و با نیاز به گفتار با خداوند به دهان زبان می آورم و مدتی پس از وقوع تجربه نفسانیم بود چرا حس کرده بودم کافی نیستم و ناگهان همان ایام که کافی نبودن ذکر گفتنم را حس کردم خواب دیدم نماز می خوانم و در صفیر نوشته شده است. به این دلیل است این قسمت از جمله خلیل جبران که در بالا آورده شده است: ارواحی که جز از طریق دعا هرگز به جمعشان نخواهی پیوست. این را هم بنویسم چون زیباست و جالب و مهم. دقایقی بعد از همین روز امروز در من پدید آمد این زمزمه:
دو نقطه. با خودشان گفتند زندگیش را آنچنان سیاه می‌کنیم با کثافت که کابوس ببیند در خواب. در ادامه آن زمزمه درونی حضور به یاد آوردم گفته شده است از زبان پیامبر اسلام که زندگی یک خواب بسیار کوتاه است. در ادامه آن زمزمه درونی با خودم گفتم پس با تجربه نفسانیم که خوابی در بیداری بود، خلسه‌ای که یکی از حالات مرگ قبل از مرگ بدن است، نه تنها خواب من کابوس نشد، بلکه زندگی خاکی که یک خواب بسیار کوتاه است به تجلی مبدل شد. تجلی در قیامه، تجلی پروردگار در نفس من. اضافه می کنم در این لحظات دو نقطه و نماز من تجلیگون شد. نمازی که معنای باطنیش آنی است که ابن عربی بیان دارد. در ابن عربی و تخیل خلاق، درست یادم باشد نام کتاب هانری کوربن ترجمه و تحقیق توسط دکتر رحمتی آن را خواندم و نماز من بر آن است، نماز تجلیگون. خداگونگی انسانگونگی خدا در این نماز بنیان آن است و برای ابن عربی فرشتگان خدا در پشت سر نمازگزار که امام و به زبان ایران باستان فرشته آنها می شود صف کشیده و نماز می خوانند. معنای مراتب نماز به بیان ابن عربی در آن کتاب نوشته شدند و نوشته نشدند در کتابهایم، چون به حافظه نسپردم مراتب را. فقط این یادم است که مراتب آفرینش مخلوقات عالم می باشند توسط پروردگار عالمیان. دقایقی بعد است همین روز، لحظاتی پیش، تفاوت دو کلمه استمرار و استوار در من نقش بست و لحظه‌ای بعد استوار برپا به نشانه عمود هم معنا شد و به یاد جستجویم برای عکس زرتشت افتادم و همان سه‌شنبه پیش بود که در آن عکس انگشت رو به آسمان دارد. همان روز که خط تلفن ثابت من قطع شد و هنوز قطع است و شاید بایستی به شماره اختلال خط مخابرات تلفن کنم. همان سه‌شنبه قبل و شاید بعد از به یاد آوردن سبابه زرتشت رو به آسمان یاد آخرین جملاتم افتادم. خطاب به کتاب فروش اولم و زنش حضور داشت. این بار هم به ناگهان و در ادامه آنچه بیان من از تجربه نفسانیم و فهمم از آن است گفتم انسان نورانی وجود ندارد، با اشاره به طبقات کتاب پشت سر کتاب فروش. و انسان نورانی نام یکی از کتاب‌های هانری کوربن است. نور فقط خداست. و انگشت سبابه من رو به آسمان بالا رفته بود. هنگام بیان نور فقط از آن خداست. زن کتاب فروشم آنچنان بغض‌زده شد، بیش از آنچه بغض‌زده شده بود همان بار با بیان سنگ و پیشانی که فراموش کرده بودم حضور داشته بود دفعه قبل که محتوای تجربه نفسانیم را از صحنه آن بیان می‌کردم. اینکه با پیشانی می‌دیدم، نه با دو چشمم که داشتن صفحه کامپیوتر را نگاه می‌کردند، چون همزمان می‌نوشتم آنچه را با پیشانی می‌دیدم، صحنه را که آنچه که می‌خواهد باشد باشد و آنچه که نمی‌خواهد باشد نباشد. با خودم در درون زمزمه کردم پس از پایان نوشته شدن گذر بالا و با خودم گفتم این زمزمه را بنویسم، زیباست و در موردش بیش از آنچه به تعویل آمده است از طریق به نوشته در آمدنش تعویل نمی کنم. در دور تعویل که پدید می آید تعویل شده است قبل از این بار و تعویل خواهد شد پس از این بار بدون اینکه بدانم، به احتمال زیاد، چون استدلالی نوشته نمی شود. یادم آمد و می خواستم بنویسمش. اینکه مقاله شیرین دقیقیان را در بین دانشجوهای درس جامعه شناسیم در سال 95 توضیح کردم. تفکر مارتین بوبر در مورد خیر و شر و یادم باشد به درستی نام مقاله این است: رستگاری از شر در فلسفه مارتین بوبر. در سایت ایران امروز در آرشیو اندیشه در بالای صفحه سایت در ماه سپتامبر 2009 و پس از آن هر ماه این سال و سال بعد را جستجو کنید مقاله را می‌یابید و چند مقاله شیرین دقیقیان را. ساعت 14:39 همین روز.
در این نوشته هم و در نوشته های قبلی هم از همان اولین سفیر تزریق شر در من از طریق شهروندان ایران نوشته شده است. در بازگشتن به ایران از اواخر 94 جز عده‌ای انگشت شمار که عریضه نویس جوان دادسرا، خانم مسئول بخش 6 شورای حل اختلاف، آقای معاون دادستان، خانمی از بخشی از دادسرا، آقای از دادسرا که نزدش آن معاون دادسرا مرا راهی کرد برای مشاوره تا به او پاسخ دادم. خانم وکیل به من پاسخ نداد و گذاشت و رفت. خانم مشاور دادستان دقایق پیشش و تعدادی دیگر به اضافه چند شهروند عادی. برای دوستم سعید نوشته بودم در مورد شرارت مردم ایران و در رابطه بود با خانواده‌ای که در میکوبند و در این متن از آنها نوشتم چون رفاه مالی دارند. نوشته بودم دلیل شرارت مردم ایران، آن دسته از مردم ایران و یک طرز رفتار عمومی هستش، بیشتر دلیلش رفاه مالیه. آن خانم در معرفی خودشان هم آوار که رفتم درشان را زدم بگویم خاتمه بدهند به کوبیدن در. هویتشان ما هر 3 نماز میخوانیم مثل همه دیگه. آپارتمان خودم 80 متره، شوهرم شرکت داره بیان کرد. در پاسخ به آزار روانی این زن در قبال من با ارسال پیامک نوشتم شما آیا همدست این نوع افراد نیستید؟ با شکایت نکردن، حال آنکه میدانید هویت این مدیر مجتمع را و اینکه دزدی میکند و گفتید دزدی او را به حساب صدقه میگذارید و 1000 نفرین به جان زن و بچه‌اش کردید. شما هم شکنجه‌گر شدید با کوبیدن مداوم در. ختم گذر. خاک ایران خاک طمع یافتن قربانی کردن قربانی ها، چرخش قهرمانه مردم. هیچ چیز بدی نشده، انجام ندادیم شخصا. 3 علامت تعجب. بخش مهم آن در من تکرار شد چندین بار حضور یافت اینکه فقط مالک بالا و زنش و مدیر این مجتمع را شرور دانسته بودم و در پاسخ تلگرامم برای تهدید شوهر مالک بالایی که بار دیگر در خانه هم سبز نشود به 110 تلفن میکنم نوشته بودم آمدید خودتان را با تیتر دکتر معرفی کردید چند روز پیش با مزاحم شدن من. یک سپور که شرط درست نمی کند برای جامعه برتری دارد بر شما که دکتر هستید و شرور هستید. چند روز قبل از جلسه دادگاه ثبت شد دم در من تا بگوید بدون بیان آن با زبان منو میبینی، ما رو میبینی، هیچ کاری بر علیه ما نمیتونی بکنی و در جلسه دادگاه چند روز بعد حضور نخواهیم داشت. و حضور نداشت زنش و قاضی حکم غیابی صادر کرد به نفع من. دقیقاً استمرار در شر با همان لذت و ریزه‌کاری و مهلت شر را طولانی تر نمودن که رفتار برادرم، رفتار مادرش و تمام شروران. دقیقاً همانند برژه فاسد و خانم اشراب فاسد در روی خاک فرانسه. در مورد این 2 نفر و فرد دیگر و چند نفر دیگر در وضعیت حوزه‌های حساس زندگی هر فرد و زندگی من در روی خاک فرانسه سفیر را گوش کنید. دولوز از زبان فیلمساز ایتالیایی، حالا نامش یادم اومد، روسلینی، در مورد شقاوت گفته است شهوت محض است نزد تماشاگر شهوتی یک فاسد. آنچه هست که دولوز نوشته، دولوز فیلسوف فرانسوی، و در سفیر این گذر را آوردم. با آن زبان میگویم چقدر فاسد شهوتی مغز در روی خاک ایران است. عمل آنها به بیان دولوز در مورد نحوه بیان آن فیلمساز از شقاوت. 2 نقطه. تجاوز به شخصیت یک فرد است، آن هم مجانی، یعنی بدون هیچ دلیلی، برای اعتراف گرفتن. جمله دولوز بود. اعتراف گرفتن را به زبان، حس، فهم، تجربه خودم در سفیر نوشتم. اعتراف گرفتن معادل است با شکنجه روانی دادن و همزمان تماشا کردن زجر کشیدن قربانی در دام شقاوت، شهوت، فساد. فرد شهوتی، تماشاگر، فاسد. زن مستاجر و شوهرش که در میکوبند نمونه از افراد شهوتی دارای شقاوت، فاسد هستند. برای آن زن در پیامکم نوشتم
تروماتیسمی که دماوندی و شوهرش و سفری و زنش در من ایجاد کردند از سال 99 که برای 96 که برای شما اهمیتی ندارد.